سلام بچه، امیدوارم حالتون خوب باشه. وردی ال پی هستم، خوش اومدید به سیزن 2 بازی استریمر دیلی. این بازی رو قبلا ازش زیاد گیم پلی گذاشتم، ولی قبلا اینجوری بازی میکردم که اصلا دیگه به جز همون پارتی که داشتم گیم پلی چه میذاشتم نمیشد دیگه اصلا ادامهش بدی. این دفعه تصمیم گرفتم که درست بازی کنم و یه گیم پلی درست حسابی ازش بذارم. امیدوارم که خوشتون بیاد. 30 روزش هم بازی کردم که تقریبا میشه یه روز کامل خودمون که بتونم ازش ویدیو بذارم. بچه ها لطفاً اگه جدیداً وارد کانال من شدید و ویدیو رو دارید تماشا میکنید، حتما منو سابسکرایب کنید، اون زنگوله کنارش هم بزنید که محض اینکه من ویدیو جدید منتشر میکنم شما اولین نفری باشید که ازش مطلع میشه. اگه از ویدیو و گیم پلی و کل کارهایی که تو کانال دارم انجام میدم هم خوشتون اومد، حتما ویدیو رو لایک بکنید. نظراتتون هم تو کامنت ها برام بنویسید، تمام کامنت ها رو میخونم و همشون رو جواب میدم و کلی انرژی ازتون میگیرم. بریم ببینیم چه اتفاقی تو سیزن 2 قراره بیفته. خب یه دونه خونه نسبتا معمولی که یعنی ارزون ترین خونه رو خریدم، ولی خب سیستمم خوبه. کانفیگ سیستمم لول 5 همه چی شد. دو تا مانیتور نو دارم ولی همه چیشو تازه خریدم. یه ست اضافه هم دارم الان توی کمد که هنوز ازش استفاده نکردم، با این مانیتور، این فکر کنم مانیتور قدیمی است. یه ست هم سفارش دادم که برام بیارن، نمیدونم الان رسیده یا نه، 7 روز دیگه میرسه مثلا اینکه. فعلا هم تمام کارهایی که بهم گفته بود انجام بدم و انجام دادم و کار جدیدی نیست که انجام بدیم. 3539 دلارم پول دارم که نسبتا کمه. می‌خواستم یه ذره بریم وسیله بخریم و یکم اینجا رو بهترش کنیم، ولی الان فعلا اصلا تایم مناسبی نیست. اینجا هم همونطوری که می‌بینید دیلی اکسپنس هم منفی 115 دلاره، یعنی روزی 115 دلار من باید پول بدم که فکر کنم 90 دلارش پول اینترنتمه و یه سری خرج دیگه که دارم ولی نمیدونم چیه دقیقاً. یه سر به کامپیوتر بزنیم ببینیم چه خبر اینجا. خب باز هم طبق همون شعاری که از اول این بازی که داشتم ازش گیم پلی میذاشتم دارم و روش سفت وایسادم، اینه که قبل از استارت هر کاری تو این بازی یه موزیک خوب بذارید. اکسپنسیو کیک رو پلی میکنیم واسهتون. بریم ببینیم چه اتفاقایی افتاده. 5000 تا سابسکرایبر گرفتم توی یوستاپ، ولی دیلی اینکام هم صفر. هنوز نمیدونم چرا هیچکی انگار ویدیوهای منو نگاه نمیکنه توی بازی. میل جدیدم که هیچی نداریم. تو استی بروزرم هم همه چی بازه، ولی دو دفعه رفتم سر کار اخراجم کردن، واسه همین فعلا آیکونش اینجا رفته. نمیدونم کی دوباره برمیگرده ولی میاد. از گیم هم تمامشون رو تقریبا من سیدیاشو خریدم، ولی دو دفعه که کانفیگ سیستمم عوض کردم همشون پاک شده، دوباره از اول باید بخرم. نمیدونم چرا این اتفاقم افتاد، ولی گیم مورد علاقه خودم که توش خیلی مهارت خاصی هم دارم تو این بازی و 200% کامل ازش رفتم، هکند اسلشه، همون که هواپیمای میره و تیر میزنه و این داستانا. الان تو FPS که بازی نداریم، موبا هم ندارم، سوروایول هم ندارم، سوری ندارم، باتل رویال، استراتژی رترو، هکند اسلش رو دارم و فکر کنم کار ریس. کار ریس هم جالب بود، بد نبود نسبت به گیمای چرتی که اینجا هست. خب یه استریم ریز بکنیم اول ببینیم چه خبره. این چراغ رو اون پشت من باید روشن کنم، نورم کمه. این چراغ رو روشنش میکنم و بریم یه هپینس و انرژی و نیدزم بگیریم که دیگه بشینیم پای سیستم. یه سفر کوتاه رفتم و برگشتم، یه دونه نیدزم پر بکنیم. ببینید این دفعه دیگه شما شاهدید دیگه، من کاملا اصولی میخوام این بازی رو برم جلو. هر اتفاق بیفته و من کارتون خواب بشم دیگه از کمپانی بازی شکایت میکنم. واقعا پدر ما رو در آورد. 4 دفعه تا حالا من اومدم این بازی انجام دادم، کلی توش کار انجام دادم، کلی رفتم جلو، بعد تهش هم کارتون خواب شدیم و کلی به بانک بدهکار. چراغ رو که روشن کردم نور خیلی بهتر شد. یه زاویه مناسبم برای وبکمم درست بکنم، فکر کنم همین خوبه. اکستنشن و اینا هم که پول خیلی کم دارم، 115 دلارم باید پول بدم و کلا 3500 تا دارم، یعنی تقریبا میشه 35 روز دیگه میتونم بازی کنم. پس فعلا این کارا رو انجام نمیدم، میام تو کار ریس. اینم 100% پرش کردم دیگه، انقدر بازی کردم تو یه روز 3 تا گیم 100% رفتم. آره استریم بکنیم ببینیم چی میشه، کسی دونیتمون میکنه از این وضع نجات پیدا بکنیم یا نه. همون اول بازی با 3.75 دلار دونیت روبرو میشیم. دست شما درد نکنه اون راجان، خیلی لطف کردی. گیم میدونم خیلی شاید واسهتون جذاب نباشه، ولی یکی از بازی باحالشه دیگه به نظر خود من. هیچ گیم جالبی من تو این پیدا نکردم. نمیدونم اگه شما هم این بازی انجام میدید و چیز باحالی به ذهنتون رسیده و دارید بازی میکنید، تو کامنت ها حتما به من بگید که منم اون بازی رو بریزم و بازی کنم، چون بازیاش واقعا کسل کننده است. حالا این یه ذره سرعتو که زیاد میکنی و میترکی باز شاید جذاب‌تر بشه. ای بابا یه چند دقیقه، 18 دقیقه سالون تا مثلا 25-30. خیلی تند شدم، اش دارم میرم تو در و دیوار. از این بازی یه ذره استریم میذارم ببینم یه دونیت درست حسابی گیرمون میاد.
یا نمیاد، یه خیر پیدا میشه ما رو از خاک بلند کنه یا نه. خیلی اوضاع گیم خرابه، پولم هم هر روز داره کمتر میشه و درآمد درست حسابی هم ندارم. شغلم توش میشه انتخاب کنی ولی پول درست حسابی اصلا نمیده، فقط وقتمو تلف میکنه و انرژیمو میگیره و باعث میشه من کارو زندگیم بیفتم. فقط همین کاری که دارم انجام میدم فکر کنم درآمدش بیشتره. چرا من دارم بد بازی میکنم اینو؟ خیلی بهتر داشتم بازی میکردم 100%. شو خب یکی اشتباهی $200 منو دونیت کرده، میگه میتونی $200 پس بدی ولی 10% ریپوتیشنت میاد پایین، که اصلا برای من محبوبیت مهم نیست، من اصلا دنبال این داستان نیستم. میتونی هم یه کار دیگه بکنی که ریپوتیشنت 15% افزایش داشته باشه، من $200 الان بیشتر به کارم میاد. کافیه، درآمد خوبی نسبتا داشتیم از این استریمی که گذاشتیم. $200 رو که از اون گرفتیم، ببینم این کی میرسه. 7 روز دیگه همرم چینی خریدم، قیمتاشون خیلی ارزونتر بود و بصرفه. یه سر من به اون فروشگاهه بزنم فقط، یه چند تا گیم درست حسابی هم میخوام. بعد از تقریبا 1.5 ماه دوباره خوش اومدید به فروشگاه مورد علاقه خودم که خیلی لذت بخش اینجا. ولی خب الان خدا رو شکر فعلا هیچی نمیخوام به جز بازی، چون 2 تا ست کانفیگ کامل دارم، یکی چم تازه یه هفته دیگه میرسه. من از اون ماشین سواری های بازی دیگه میخوام، یه چیزی پیدا بکنم که به دردم بخوره. خیلی کانفیگ بالایی هم فعلا نخواد چون لول بالایی هفته دیگه میرسه. اینا فعلا لول 5 هم. کجا بود الان؟ آها اینو که الان دارم. این پروژکت کاردز هم کاورش خوشیله، اینو میخرم دیگه، که چیزی کم نداشتیم فعلا خدا رو شکر. همه چی کامل دارم، این بازیه رو بگیرم برم سریع از اینجا تا وسوسه نشدم دوباره پولامو به فاک بدم، این گیمو من بیارم بیرون اینجا. یه چیزی هم روی جعبه جدیدن اومده که قبلا نبود، نمیدونم چیه این. اینو میذارم روی کیس که یادم باشه اینو جدید خریدم. اینم همون بازیایی که مثل این که اکسپرت شده دیگه. ببینید چقدر گیم داشتم، هیچ کدوم دیگه نمیاد نصب بشه. یه سرم بریم توی اون یکی فروشگاه. من از این میز و صندلی خیلی بدم میاد، میخوام ببینم چیز ارزون نسبتا مناسب بتونم پیدا کنم بخرم اینا رو عوضشون کنم. آقا سلام، یادم میاد که تو خیلی آدم پوفیوزی بودی. آره خودت هم بزن به اون را، مثلا حواست نیست چی دارم بهت میگم. ببینم میزا از چقدر شروع میشه. این که میز خودم بنده خدا $50، این یکی $95، $200، این میز خوبیه $237 میارزه که بخرمش، ولی فکر کنم خیلی جا میگیره. اشکالی نداره اینو میگیرم. صندلی معقول ارزونم به من بده، آبروریزی نباشه، فقط $400 زیاده دیگه. یه چیز یکم بهتر، مثلا این چنده؟ $760. صندلی‌های تخصصی گیمینگ قیمت‌ها بالا، گرون. $475 خوبه این؟ به اون میزه میاد؟ میزه کدوم بود؟ به این میزه که تقریبا اصلا نمیاد، ولی چیکار کنم دیگه، پولم نمیرسه چیز دیگه بخرم. این چنده؟ $380. این $475. این خوبه، بعدی نیست باز نسبتا. یه سرم بالا بزنیم ببینم چیزی به چشم میخوره، ارزون قیمت چیزی آوردن به کارم بیاد یا نه. خونم انقدر کوچیکه که اصلا آدم جرئت نمیکنه چیزی بخره، چی توش جا نمیشه. خودم به زور رد میشم میرم میام پای سیستم و دم کمد و اینا. اینجا فکر کنم هیچی لازم ندارم، الکی خرید نکنیم، یه ذره پولا رو نگه دارم. روزی $150 باید پول بدی. آقا بفرست بیاد دیگه، آدرسو که داری. خدافظ. خب حالا باید جای اینا رو دوباره عوض بکنم دیگه. اول اینونتوریمو خالی کنم. اوه کلی چیز دیگه هم هفته دیگه میاد که باید همه رو جا بدم. اینو میذارم اینجا، اینم صندلی. حالا اینا همه رو دونه دونه میچینم پایین. این مانیتور دومم، مانیتور اصلی عزیزم. اینا فکر کنم دونه $200 بودن، نسبت به قیمتشون عالی هن. خیلی قیمتشون خوب بود، واقعا من که راضی ام ازشون. اینا رو میچینم رو زمین، اینا هم همه رو با هم میشه برداشت خدا رو شکر، این مسئلهش خوبه. اینا هم نو بود، یادم رفت برای چی خریدم اینا رو. فکر کنم بقیه پارتای پیسیم داشت تموم میشد، این یکی داشت زودتر تموم میشد یا دیرتر تموم میشد. دوتا دیگه اضافه خریدم که کار اونا رو انجام بده، ولی فکر کنم الان توی پیسی مینه. خب این میزو که نمیخوام، این صندلی هم نمیخوام، این فرشی هم خیلی چیز افتضاحیه نمیخوامش اصلا. اینا رو میفروشم با اینکه مفته، ولی میفروشیم بره دیگه. اوه پولم هم شد $2000. حالا یه ذره باز بابا قشنگتره اینجوری. چی بود اون؟ خیلی داغون بود میزه، اصلا آدم رغبت نمیکرد وایس کار کنه. اینو میذارم این گوشه. مانیتور دومو میذارم این طرف، مانیتور اولم هم میذارم اینجا. یکم باز حرفه‌ای تر شد، رخ بهتری پیدا کرد بابا، خیلی افتضاح بود. هدفونم هم میذارم اینجا.
حالا اون هدفونه که تو این ستی که جدید خریدم گرفتم خیلی بهتر از این، اونم ان میاد بهتون نشون میدم. اینم بعد بذارمش اینجا، یکم بعد اینا رو ببرم عقب‌تر. مثلا که اینم یه ذره اوریب میذاریم اینجا، کیس هم دیگه رو زمین میارم بالا دیگه، کیس هم میذارمش اینجا. این چیه؟ میکروفون عزیزم، تو رو زمین چی کار میکنی؟ وبکم هم که وصله به مانیتور و میکروفونم هم میذارمش اینجا که خیلی مزاحم و جلو دست و بالمون نباشه، فقط کارشو انجام بده دیگه. چراغ رو روشن میکنیم. من یه چیزی هم هی یادم میره، وقتی از پی سی میای بیرون و میخوای بری یه جایی کارای انجام بدی برگردی باید خاموشش کنی، چون این پورتا هم اینجوری دارن استفاده میشن، عمرشون کم میشه، کلی خرج میذاره رو دست آدم. الان من یه ست دیگه دارم فکر کنم دیگه، اینجا خیلی وسیله هست. اینم کنسول قدیمیمه که $1000 واسه بابای فرستادم و برام فرستادش. یه ایمیل دیگه بعدش به هم داد، گفتش که نمیدونم دوباره $2000 پول بده، پول لازم داریم و فلان و اینا. پشت ایمیلی که بابای داد یکی دیگه به هم ایمیل داد، گفت $2000 بده، من کاری میکنم دیگه بابات بهت ایمیل نده. $2000 رو فرستادم، سریع ایمیل دیگه از بابای اومد واسم که یه سری آدم اومدن دم در خونه و میگن با تو دیگه کاری نداشته باشم و طرف تو ان کیان اینا و فلان و اینا. و بعد دیگه یه سری نقطه پخته و فقط دستش خورده بود رو کیبورد، انگار درست دیگه نمیتونه حرف بزنه. این ایمیل هم که اومد دوباره پشتش ایمیل دیگه اومد، گفت دو تا انگشتای باباتو قطع کردیم که دیگه نتونه به تکس بده دیگه. حالا بنده خدا راضی نبودم این اتفاق واسش بیفته، ولی خیلی تو مخ بود دیگه. یه روز در میون یه پولی هم من میخواست، من خودمون الان بدبختیم، پول مول نداریم، نمیتونستم کمکش کنم، ساکت شده فعلا خدا رو شکر، آروم نشسته سر جاش. بچه ها مرسی که این ویدیو رو هم تماشا کردید، امیدوارم که از سیزن 2 خیلی لذت ببرید. خیلی اصولی تر و بهتر میخوام بازی کنم. لطفا اگه خوشتون اومده بود حتما ویدیو رو لایک بکنید، نظراتتون هم راجبش تو کامنت ها برام بنویسید، کامنتاتون خیلی انرژی زیادی بهم میده. و در آخر لطفا اگه جدید وارد کانال من شدید و ویدیو رو دارید تماشا میکنید، حتما منو سابسکرایب کنید، اون زنگوله کنارش هم بزنید که محض اینکه من ویدیو جدید منتشر میکنم شما اولین نفری باشید که ازش مطلع میشه. خیلی مراقب خودتون باشید، خدا حافظ.